امیرالمؤمنین علیه السلام فرمود در نهج البلاغه است والله لا اکون کالضبع تنام علی طول اللب، من مثل اون حیوانی نخواهم بود که معمولا برای اینکه خواب بره یه آهنگی میخونن و اون خواب میره. خواب نخواهم برد، میفهمم، بیدارم، میفهمم دور برم چی میگذره. از ما هم همین خواستن، نباید به خواب بریم، نباید غفلت، نباید به خواب بریم، نباید غفلت. دو تا دشمن ما داریم، یک دشمن دشمن درونی است، یک دشمن بیرونی است. دشمن شبکه استکبار و شبکه صهیونیستی است. این دشمن شبکه استکبار در رأسش دولت رژیم ایالات متحده آمریکاست، شبکه صهیونیستی هم مظهرش رژیم جعلی صهیونیست حاکم بر فلسطین اشغال شده. این دشمن. یه عده‌ای تا ما میگیم دشمن، میگه آخ چقدر فلانی اسماعیل میگه دشمن. خب نگیم دشمن. خدا در قرآن این همه اسم شیطان را آورده. خب یه بار شیطان رو گفت تموم شد رفت دیگه. چرا هی تکرار میکنه؟ برای که من و شما فراموش نکنیم از این دشمن. ایها الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات الشیطان. دشمن رو باید در نظر داشت دائم، برای خاطری که دشمن که بیکار نمیشینه. دشمن دائما داره حرکت میکنه. یکی از خطراتی که هر ملتی رو تهدید میکنه اینه که دشمن خودش رو نشناسه، دشمن خودش رو دشمن ندانه، یا دوست بدانه یا بی‌طرف بدانه. این خطر خیلی بزرگ، این خواب رفتگی است. هم دشمن رو بشناسی، هم روش‌های دشمنیش رو بشناسی. ببینید چجوری دشمنی میکنه. As president, I've taken this opportunity, the hope of spring, to speak directly to the people of Iran about how we might open a new window and begin a new relationship between our countries. دچار غفلت نشیم. اگر غفلت کردیم غارت خواهیم شد. اگر غفلت کردیم شبیخون به ما زده خواهد شد. بنده حقیر در مواجهه با ضد انقلاب و معارضین انقلاب ایستادم و تا جان در بدن دارم این ایستادگی وجود داره و به این مردم هم اعتماد دارم.